تاریخ 11 دسامبر 2023 با مین ایونت جی اوسو آغاز میشه. جی میگه خوش اومدید به ماندی نایت را. هیت رو پس گرفتیم، براش هیجان زدم. همچنین هیجان زدم که سی ام پانک رو توی ساختمون دیدم. اون امشب تصمیم میگیره که با را قرارداد ببنده یا نه. اگه بس بیاید بگیم ولی هفته پیش یکی رو از دست دادیم. داشتم سمی زین زود خوب شو اوس. البته که به دست درو این اتفاق افتاد. اون هفته پیش اومد سراغ سمی، اومد سراغ من و ست بعد یه مین ایونت جونانه. اگه از من میپرسید درو تلاش نمیکنه که رو راست باشه، کارش یه چی دیگه میگه. پس از نظر من دوتا چهره داره. اما امشب با هیت مستر مین ایونت جی اوسو روبرو میشه که درو مکینتایر وسط حرف زدن جی وارد میشه و میگه کافیه، دست از چیز مالی بردار سید. فکر میکنی لاکر روم اینجا محتاج اینه که تو توش باشی؟ آدم پیرس بهم گوش کن و اعتماد کن، بذار برن. نیکالدیس میتونی اینا رو توی اسمک داون داشته باشی، چون بهم اعتماد کن که ما سی ام پانک رو توی اون رختکن نمیخوایم. اون این مکان رو از درون نابود میکنه. خوب میشناسیدش. حقیقتش خودم جز معدود کسایی هستم که باش دور دنیا سفر کردم و خوب میدونم چه جور آدمی. پس میدونم که قرار داستان چجوری تمام بشه، اما این به تو ربطی نداره آج جی. تماشاچیان میگن سی ام پانک رو درو ادامه میده. ملت درباره ست رالینز حرف میزنن. خلایق هرچرا لایق شخصیش کرده، اما سمی زین ممکنه به یه نکته اشاره کرده باشی. پس سمی میخوام باید حرف بزنم. میدونم که الان خونه ای و شاید یه مقداری تقصیر من باشه که الان خونه ای. تو زیادی زر زدی و وقتی که پای خانواده‌مو کشیدی وسط از خط قرمز رد شدی و از نظر من باید بری خدا رو هم شکر کنی که گذاشتم یه پای سالم داشته باشی. اما متاسفم. دیدی جی، به این میگن معذرت خواهی. اینجوری انجام میشه، هرچند که پرفکت نبود، اما تو همینم برای درو مکینتایر انجام ندی. جوری منو هو میکنید که انگار دارم اشتباه میگم. نه اشتباه نمیگم. بذارید یه آزمایش اجتماعی کوچیک انجام بدیم. ای ملت کلیولند، تصور کنید که فردی به یکی از خانواده‌تون، مادرت، پدرت، خواهرت، برادرت، پسر دخترت آسیب زد و میتونید بهش آسیب برسونید. آیا انتقام نمیگیرید؟ تماشاچیان میگن آره. درو ادامه میده. حالا تصور کنید که یه معذرت خواهی خشک و خالی هم نکرده. آیا انتقام نمیگیرید؟ اگه موافقید دستتون رو ببرید بالا. یه تعداد تماشاچی دستشون رو میبرن بالا و درو ادامه میده. برای بعضیاتون حقیقت آزادتون میکنه، اما تو اسمت چیه؟ آستین؟ دوربین نشونش بده. هی خانواده این ازگل، این بهتون اهمیتی نمیده. حالا جی، فکر کردی میای اینجا و یه معذرت خواهی یه فیک میکنی و یه سری کلمات احمقانه میگی و دستاتو بالا پایین میکنی و همه چی تمام میشه میره؟ جی میگه اوی درو تو نرو، پیاده شو با هم بریم. ادا در نیار، مشخصه نمیتونی برقصی. ای ملت، اگه میخواید دهن درو رو ییت کنم بگید ییت. به این شکل اولین مسابقه شو آغاز میشه. توی این مسابقه خوب جی موفق میشه از پس درو بر بیاد و مومنت ها رو در اختیار میگیره و میاد تا با یه ساموین دراپ کار رو تمام کنه، اما درو به این سادگی تسلیم نمیشه. جی میره تا گوشه رینگ روی درو حرکتی بزنه، اما درو جاخالی میده و نک برکر اجرا میکنه و بعد میره برای کلیمور کیک. جی فینیشر رو به دو سوپر کیک بدل میکنه و میره برای اسپلش، اما درو زانواشو بالا میاره و در جا فیوچر شاک دیتی میزنه کاور، اما جی کیک اوت میکنه. درو ابر گوشه رینگ رو میکنه و میره برای کلیمور کیک. این بار جی فینیشر رو به اسپیر بدل میکنه کاور، اما درو کیک اوت میکنه. داور حواسش پرت ابر گوشه رینگ میشه که درو دستاشو میکنه تو چشمای جی و در جا کلیمور کیک میزنه کاور. تموم. برنده مسابقه درو مکینتایر معرفی میشه. اینجوری نشون دادن که درو هر کاری میکنه تا انتقامشو بگیره و برنده باشه. کودی شینسکه ناکامورا رو داریم که میگه
کودی، من تو رو نگاه کردم هفته به هفته بارها و بارها در مورد اتمام داستانت صحبت میکنی. با این حال نزدیکتر نیستی. تو سگی که افتادی دنبال ماشین، به اندازه کافی خوب نیستی و هرگز نخواهی بود. میگی به من احترام نمیذاری، این نقطه ضعفته. تو برای تحسین دیگران تلاش میکنی. خیلی وقت پیش خودم از این بار رها کردم. من سرنوشت خودم رو ترسیم میکنم. من داستان خودم رو نقاشی میکنم. به لطف تو کودی، شینسکه ناکامورا دوباره متولد شد. اما حالا داستانت رو به پایان میرسونم. من کابوس واقعیم. همیشه یاد باشه تو اینو خواستی. جاجمنت دی رو نشون میدن که دیمین به افق خیره شد و فین میگه یه هفته من و ریا نبودیم، شما تو با دلقک بازیتون جاجمنت دی رو به گوه کشیدید. جیدی میگه گوهی بود که فین و مامی با هم به جیدی میتوبن و مامی میگه خفه شو جیدی. تروت دوباره سعی کرده بیاد توی کلاب ما. فین میگه آره پشت سر در قفل کن. مامی ادامه میده دقیقاً. بعد تو جیدی و دام به کرید برادرز باختید و میدونم الان موضوع حساسی، اما لاتینو هیت من کارمند نورف امریکانش هم باخته. دیمین میگه میدونی چیه؟ تو با از دست دادن کارمند قهرمانی ریدی. کسایی که توی راه حاضر نشدن اونا هم ریدن. واضحه که شرایط بر وقف مرادمون نیست، اما تا جایی که مربوطه من و تو کون کرید برادرز رو پرچم میکنیم. ما میگه به نظر بگی تو رهبری آسونتره تا رهبربازی در بیاری. دیمین میگه میدونی چیه ریا، حالم داره به هم میخوره. ریا میپره تو حرف دیمین و میگه شل کن. با تو حرف نمیزنم، با خانواده حرف میزنم. حالم از این بی احترامی ها به هم میخوره. زمانش فرا رسیده تا به مردم یادآوری کنیم که ما راه رو اجرا میکنیم. من اجازه نمیدم که دیویژن من بهم بی احترامی کنه. بس برای امشب با دادن ترتیب مکسین دوپری مثال میسازم. داداش somebody's cooking. مامی میرو فیس فین بله رالی بود. الفا آکادمی رو نشون میدن که آیوی نایل میخواد همراه مکسین باشه. سر و کله آرتروت پیدا میشه و میخواد که مکان جاجمنت دی رو برای هالیدی چراغونی کنه که چاد گیبل با آرتروت هشدار میده مراقب باشه، چرا که جاجمنت دی خطرناکن و همگروهیشون نیست. اما آرتروت گوشش به این حرفا بدهکار نیست و با ذکر روز شوک‌گذاری مبارک میره تا کار خودش رو بکنه. روز شوک‌گذاری قبل سروایور سریز وار گیمز بود. مامی ریا بلادی ریپلی وارد میشه و بعد مکسین دوپری و همراه آیوی نایل دو کشتیگیر در رینگ حاضر میشن و زنگ دومی مسابقه شو صدا در میاد. توی مسابقه کوتاه شاهد ضعف قدرت ریا ریپلی و یا سل ضعیف مکسین دوپری میشیم که توی اجرای هریکن رانا و ریپتاید کامل این قضیه واضحه. به هر حال توی 2 دقیقه اتفاق خاصی رخ نمیده و ریا بعد اجرای ریپتاید کج و کله تصمیم میگیره با ساب میشن کار مکسین رو تموم کنه. بعد مچ با آیوی نایل چش تو چش میشه و میره. توی رینگ سی ام پانک و آدم پیرس رو داریم که سی ام پانک بعد کلی حرف زدن و بردن اسم میکی جیمز و عذرخواهی کردن به خاطر اینکه 10 سال پیش شویی که باید حضور می‌داشتم و پیچوند و رفت بلا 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 با امضای قرارداد رسما سوپرستار برند را معرفی شد که سر و کله ست فریکن رالینز پیدا میشه و بعد فیس تو فیس شدن میگه سی ام پانک خوش اومدی به ماندی نایت رالینز. امیدوارم بدونی که چقدر خوششانسی که الان در این رینگ وایستادی، ولی یه لطفی کن دیگه نگو اینجا خونته. تو 10 سال پیش اینجا رو رها کردی، نه اینکه فقط رها کنی بلکه تلاش کردی که نابودش کنی. 10 سال به من و تک تک افراد رختکن تهمت زدی، بعد برگشتی میگی اینجا خونته. این خونه ی تو نیست، خونه ی منه. من اینجا بودم و همه بچه‌های توی رختکن برادر و خواهرای منن و هر کی که اینجاست و داره تو خونه نگاه میکنه خانواده منن و اینجا خونه ی ماست و برای حفاظت ازش در برابر آدمایی مثل تو هر چی در توانم باشه میذارم وسط. بذار یه چی رو برات واضح روشن کنم. من با تمام وجود ازت متنفرم.
اما اگه قراره دوباره بخشی از WWE باشی، پس من تو رو توی ماندی نایت را میخوام، چون همیشه حقیقت خودشو نشون میده و تو میدونی، من میدونم، همه میدونن که این آخرین شانس توه. در نتیجه دو اتفاق میتونه بیفته: یا خودتو رسوا میکنی و مثل همیشه خودتو نابود میکنی و من اولین نفری خواهم بود که در رو به روی میراثت میبنده، یا معجزه رخ میده و تو تغییر کردی و اگه رمقی توی وجودت باقی مونده باشه و یه روزی خوش شانس باشی که توی رینگ سر کارمند قهرمانی سنگین وزن با من روبرو بشی، این منم که تو شیاد رو رسوا میکنم و سطر رو جوری بهت میتپونم که بفهمی بهترین در دنیا بودن یعنی چی. سی ام پانک میگه تموم شد؟ این دفعه آخرته که اومدی اینجا و با بی احترامی با من صحبت میکنی بدون اینکه دهنتو سرویس کنم. هیچ وقت نخواستم چیزی به هم بدن و همیشه از راه سخت چیزی که خواستم رو به دست آوردم و اومدم که انجامش بدم. آدم پیرس کجایی؟ یه چی رو واسه رسمی کنی. سی ام پانک وارد رویال رامبل میشه و وقتی که سی ام پانک برنده میشه شاید ست این تو باشی که میاد بالا سرت. مسابقه تک به تکی بین برانسون رید در مقابل آیوار و همراه ولهالا برگزار میشه که توی این مسابقه یه نچندان جالب شده هایپ فیک میشیم که برانسون خیلی ساده با اجرای سوپرپلکس آیوار رو شکست میده. این مسابقه یا کلا درگیری این دوتا با هم از نظر من توی ساختن دوکو شیر کمکی نکرد و از همه ناامید کننده تر ولهالاست که هیچ کاری نمیکنه و مثل بادمجون یه گوشه وای میست. الان با شکست خوردن آیوار با یه سوپرپلکس میتونیم بگیم واو، برانسون رید رو میشه به عنوان قهرمان کمربندی تجسم کرد و یا آیوار آینده‌ای با گیمیک وایکینگی داره. پانک و جاجمنت دی رو نشون میدن که پانک دنبال ریا ریپلیه. دیمین میخنده و میگه به گوله نمک، خوش اومدی به شو ما پانک. امیدوارم تو مردی باشی که استوریشو تمام میکنه، چون من کسی هم که منتظر این کار رو بکنی. شب خوبی داشته باشی. جاجمنت دی در رینگ حاضر میشن و برای کرید برادرز نیمچه رجزی میخونن که سر و کله آرتروت پیدا میشه که جیدی سرش داد میزنه، اما دیمین ازش استقبال میکنه که توی رینگ حاضر بشه. آرتروت نیومده پیشنهادات خودشو در مورد گروه میده که اولیش اینه که جیدی رو از گروه بندازن بیرون چون هیچکی دوستش نداره و دومیش دیمین دیگه به خودش رئیس نگه چون مامی ناراحت و عصبی میشه که دیمین آرتروت رو متوقف کنه و یه نظرسنجی میذاره که همه حتی فین بلر آرتروت شوختب رو دوست دارن بجز دیمین با یک کلوز لاین از خجالت آرتروت در میاد و 4 نفری میریزن سرش که کرید برادرز به داد آرتروت میرسن و 2 نفری ترتیب 4 عضو جاجمنت دی رو میدن. سی ام پانک و درو و آدام رو داریم که درو میگه استوری و تو کودی برام فاقد اهمیته، فقط تموم کردن استوری خودم برام مهمه. آدام اعلام میکنه که در اولین شو راه سال جدید درو با ست سر کارمند و مسابقه خواهند داد. بعد یه خوشوبشی بین پانک و کوفی و چد و رکوشه به نمایش گذاشته میشه که پانک به کوفی میگه به کوفی جامائیکایی، که کوفی میگه نه دیگه نیستم. پانک به چد میگه تعریف تو شنیدم و تو هم شنیدم توی بازی کردن ریدی، بچه گلاب بروتون من برم دست به آب. پانک میره دست به آب و آدم میخواد با این ستا برای کارمند اینترکانتیننتال حرکتی بزن. مسابقه تگ تیم بین کیدن و کاتانا در مقابل کندیس و ایندی شکل میگیره که توی این مسابقه ضعیف حرکتی 7-8 خلق میشه و در نهایت افتر پارتی اجرا میشه و برندگان مچ کیدن و کاتانا معرفی میشه. توی بک استیج هم نشون دادن که ناتالیا و تیگن دارن مسابقه رو میبینن که صادقانه کی اهمیت میده.
بکی لینچ وارد میشه که نیکی کراس هم اون پشت مشتاد داریم. بکی لینچ با مرور 5 سال پیش که نایا زد دماغش رو شکوند شروع میکنه و ثمره این اتفاق این شد که بکی رفت برای مین ایونت رسلمنیا، اما نایا رفت برای جراحی زانواش، چرا که نایا به حدی تخمی و نچسبه که زانواش هم خواستن از بدنش لفت بدن. بعد بکی اشاره میکنه که بچه دار شد اما نایا اخراج شد که نایا جکس وارد میشه. خلاصه نایا بر این معتقده که بدون اون دمنی وجود نداشت، اما بکی بر این باوره که اگه قرار بود همینطوری تخمی محبوب بشه تخمی هم فراموش میشد. ولی نایا بازم سر حرف خودش و بکی رو محتاج خودش میدونه، چرا که الان دنبال اثبات کردنه که بکی هم قاطی میکنه و خواهان مبارزه میشه. مشت اول رو هم به نایا آوانس میده که نایا بازم میگه تو اینو بیشتر از من نیاز داری. نایا میکروفون رو میندازه و میره. بکی هم خواهان تمام کردن نایا جکس با کودی صحبت میشه که حرف خاصی نمیزنه، در نتیجه منتقلش میکنن. فقط حرف ناکامورا که گفت یاد باشه تو اینو خاصی رو تایید میکنه. مسابقه 6 من تگ تیم بین ایمپریوم در مقابل دی آی وای و دمیز برگزار میشه که تو این مسابقه میشه گفت خوب شاید روندی و تمپوی بالا میشیم که بیشتر دو مهره فاقد اهمیت هر دو تیم هم درگیر میشن و در نهایت دو مهره اصلی گونتر و دمیز با یه هات تگ روبروی هم قرار میگیرن که میز موفق میشه گونتر رو گوشه رینگ کدای خور خودش کنه و با یه کراس بادی و کیکای متعدد کامل کنترل رینگ رو در اختیار میگیره. اما تو اوج خوشحالی گونتر با یه چاپ و باستن کراب توی چشم هم زدن داستان رو عوض میکنه که چامپا با یه رانینگ نی دمیز رو نجات میده و بعد قیصر و وینچی با هم ترتیب چامپا رو میدن که پشت بندش دمیز و جانی با دابل دیتی ترتیب این دوتا رو میدن که گونتر با پا میره تو حلق جانی و میاد که همین کار رو روی دمیز هم تکرار کنه، اما دمیز اجازه نمیده و فیگر فور لگ لاگ اجرا میکنه. قیصر میاد تا گونتر رو نجات بده اما جانی بهش اجازه نمیده و رو ساب میشن اجرا میکنه که گونتر تو همون پوزیشنی که بود با وینچی تگ میکنه و به شکل خلاقانه خودش رو نجات میده که وینچی هم گونتر هم قیصر رو نجات میده. اما وقتی میاد تا دمیز رو بلند کنه دمیز بهش اسکول کراشین فینالی میزنه. کاور تموم. برنده مسابقه دمیز و دی آی وای معرفی میشن که بازم مثل همیشه آفرین وینچی عامل باخت معرفی میشه. در ضمن دمیز و جانی با هم مشکل داشت. دکستر کجاست؟ مچ کارتای هفته بعد به نمایش گذاشته میشه. توی بک استیج دمیز و گونتر رو داریم که دمیز خواهان مسابقه سر کمربنده که گونتر هم میپذیره، اما با یه شرط: اگه بتونه بازم شکستش بده دیگه تا زمانی که کمربند دست گونتره حق این که چالنجش کنه نداره. دمیز هم میپذیره. مین ایونت شو آغاز میشه. مسابقه تک به تک بین شینسکه ناکامورا در مقابل کودی رودز. توی این مسابقه خلاصه کودی دیزاستر کیک و کودی کاتر میزنه، اما وقتی میره برای کراس رودز ناکامورا تو صورتش توف میکنه و مچ با دیسکوالیفیکیشن تموم میشه. بعد مچ ناکامورا کینشاسا میزنه و میره تا با صندلی هم حرکتی بزنه، اما کرید برادرز به داد کودی میرسن. ناکامورا بی خیال میشه و میره، ولی وسط راه نظرش عوض میشه و به دو با زانو میره تو صورت کودی و به این شکل شو را به اتمام میرسه. فیودی پوسیشر که نه سر داره نه ته. مرسی که این ویدیو رو دیدید. دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید، برای رفقاتون بفرستید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو بل کنید. و این امکان وجود داره که از طریق سایت remit.ir/thegame@6 دونیت کنید و تا ویدیوی بعدی مراقب زیباییتون باشید.